از همون بچگی ما رو اینجوری بار آوردن که باور کنیم هر کدوم از ما با یک سطح مشخصی از هوش به دنیا اومده. بعد این باور رو با تست‌های آیکیو محکم‌تر هم میکنن. تست‌هایی که میان ما رو میذارن توی دسته‌های باهوش، معمولی یا کم‌هوش. این برچسب‌ها خیلی وقتا مثل یک سقف عمل میکنن. جلوی رویامون رو میگیرن و باعث میشن شغل‌هایی رو قبول کنیم که هیچ علاقه‌ای بهشون نداریم. فقط چون فکر میکنیم در حدشون نیستیم. اما واقعیت اینه که هوش نه محدوده نه از قبل تعیین شده. هیچ کس با بازی سرنوشت نابغه یا احمق به دنیا نمیاد. هوش مثل یک عضله است. میشه تمرینش داد. هرچی بیشتر یاد بگیریم، هرچی بیشتر تمرین کنیم، باهوشتر میشیم. تاریخ بشر پر از آدماییه که همه فکر میکردن محکوم به شکستن. اما به جایی رسیدن که هیچ کس حتی تصورش هم نمیکرد. مثلا استیون هاوکینگ تو مدرسه دانش آموز معمولی حساب میشد، اما تبدیل شد به یکی از درخشانترین فیزیکدانهای تاریخ. یا آلبرت انیشتین تو مدرسه بهش میگفتن کنزه، ولی همون آدم نظریه نسبیت رو خلق کرد. یکی از بزرگترین کشف‌های علمی قرن 20. حقیقت اینه که به ما یاد دادن فقط از یک بخش کوچک از مغزمون استفاده کنیم، اونم بر اساس نگاه‌های محدود اجتماعی. در حالی که مغز در سطوح مختلفی کار میکنه و هر سطح در رو به روی یه سری توانایی جدید باز میکنه. آدمای خردمند و دانشمندایی که تو تاریخ کارهای بزرگ کردن این رو میدونستن. ولی سوال اینجاست چطور به اون فرکانس‌های مغزی دسترسی پیدا کنیم که هیچ کس درباره‌شون به ما چیزی نگفته. تو عمل باید چیکار کنیم تا به اون توانایی‌های واقعی برسیم، حتی وقتی شرایط بیرونی به نفعمون نیست. متد سیلویا از دهه 60 میلادی تا الان به میلیون‌ها نفر تو سراسر دنیا کمک کرده تا پتانسیل واقعی خودشون رو کشف کنن. این روش یاد میده چطور از طریق حالتهای تغییر یافته آگاهی به بخش‌های مختلف مغز دسترسی پیدا کنیم. از امواج بتا، آلفا، تتا و دلتا استفاده میکنیم تا بتونی واقعیتی رو بسازی که واقعا دلت میخواد. با این متد میتونیم هدفمون رو پیدا کنیم، خلاقیتمون رو فعال کنیم، به آرامش درونی برسیم و شهودمون رو تقویت کنیم و حتی از طریق ذهنمون روی بدنمون اثر بذاریم و شفاش بدیم. خود سیلویا سال 1914 به دنیا اومد. 6 سالش بود که برای کمک به مادر بی‌بر شروع به کار کردن کرد. از واکس زدن شروع کرد تا تمیز کردن اداره‌ها و فروش خانه به خانه. اون تمام دوران بچگیش کار کرد تا وارد ارتش آمریکا شد. بعد از پایان خدمت رفت توی کار تعمیرات الکترونیک. سیلویا می‌خواست بچه‌هاش آینده بهتری داشته باشن. برای همین شروع کرد دنبال راه‌هایی گشت که آیکیو اونا رو بالا ببره. کم کم متوجه شد تو این مسیر دخترش انگار توانایی روشنبینی پیدا کرده. همین کنجکاوی اونو کشون به دنبال دنیای توانایی‌های ذهنی. بعد از امتحان کردن روش‌های مختلف روی خانواده‌ها و دوستا، سیلویا متد خودش رو ساخت و توی دهه 60 معرفی کرد. پایه متد اینه که مغز انسان با فرکانس‌های مختلفی کار میکنه. اما قبل از اینکه بریم سراغ خود متد، باید بفهمیم این فرکانس‌ها چی هستن و چطور توی ما خودشون رو نشون میدن. حالت بتا، حالت پیشفرض ذهن ماست. وقتی بیداریم و حواسمون کاملا جمعه، تو بتا هستیم. آلفا یک حالت عمیق‌تره، حالت رشد، یادگیری و خودآگاهی. وقتی ریلکس میکنیم یا چرت میزنیم وارد آلفا میشیم. تو آلفا تمرکز بیشتره، ذهن پذیراتر میشه و راحت‌تر به ناخودآگاه دسترسی پیدا میکنیم. تتا یک سطح عمیق‌تره، جایی که مدیتیشن عمیق، خود هیپنوتیزم عمیق، شفای ذهن و بدن و خلاقیت شدید اتفاق میفته. دلتا هم حالت خواب عمیق بدون رویاست. متد سیلویا چند تا بخش داره، ولی 2 تاش خیلی مهم. اولینش فرایند خواستن، باور داشتن و انتظار داشتنه. یعنی چی؟ یعنی وقتی یه چیز رو واقعا بخوایم، باور داشته باشیم که میتونیم حتما بهش برسیم و انتظار داشته باشیم که حتما اتفاق میفته. احتمال رسیدن بهش چندین برابر میشه. اول خواستنه. باید هدف رو واضح ببینیم. خودمون رو توی اون موقعیت تصور کنیم
و حس خوب رسیدن بهش رو واقعا احساس کنیم. دوم باور داشتنه. باید ته دلت کاملا مطمئن باشی که من از پسش برمیام. سوم انتظار داشتن. یعنی بدونی که این اتفاق قرار حتما بیفته، نه شاید، نه اگه شد، بلکه قطعاً. ستون دوم متد سیلویا اینه که بتونی خیلی راحت از حالت بتا به حالت آلفا بری. برای رفتن از حالت بتا به حالت آلفا باید بدن و ذهن رو آروم کنیم. بشینیم یا دراز بکشیم، چشمامون رو ببندیم، روی نفس کشیدنمون تمرکز کنیم. بعد یه صفحه ذهنی تصور کنیم و یه جای خیلی آروم، جایی که دوست داریم، جایی که بهمون آرامش میده، مثل ساحل یا جنگل یا هر جایی که احساس آرامش میکنیم. مهم اینه که ذهن رو همونجا نگه داریم و نذاریم افکارمون ول بچرخن. باید کاملا متمرکز باشیم تو اون حالت. برای رفتن از حالت بتا به حالت آلفا یه تکنیک دیگه هم هست. شمارش معکوس از 100 تا 1. چشمامون رو میبندیم و با فاصله 2 ثانیه عددها رو میشماریم. وقتی وارد حالت آلفا شدیم، راه حل مشکلاتمون رو میبینیم. واضح، زنده و واقعی. یعنی باید تجسم کنیم که اون مشکل حل شده و حس رضایت و خوشحالیش رو واقعا تجربه کنیم. باید به این نکته خیلی توجه کنیم. آرزوهای گنگ هیچ وقت عملی نمیشن. هدفمون باید مثبت باشه و واقعا زندگیمون رو بهتر کنه. باید باور داشته باشیم که حتما بهش میرسیم، حتی اگه زمان ببره. با خودمون باید صادق باشیم. هدف خیلی دوری که بهش شک داریم فقط ترس و تردید میسازه. یعنی باید از پله‌های کوچیک شروع کنیم. یعنی اینکه هدفمون رو مثبت ببینیم. چیزی رو که نمیخوایم رو وارد تصویر ذهنیمون نکنیم. فقط تصورش نکنیم. تجربهش کنیم. ببینیمش، بشنویمش، لمسش کنیم، بوش کنیم، مزهش کنیم. انگار همین الان اتفاق افتاده و کاملا واقعیه. بعد اونو رها میکنیم. برای تجسم و جذب باید توی تخیل خیلی حرفه‌ای بشیم. متد سیلویا میگه قدرت تخیل کلید موفقیته. یک آزمایشگاه ذهنی بساز، مثل یک فیلم توی ذهنت که توش بهترین شرایط رو برای تحقیق خواستت میسازی. با تمرین مداوم میتونیم خیلی سریع از حالت بتا به حالت آلفا بریم. نکته مهم اینه که یاد بگیریم هر وقت و هر جا ذهنمون رو بتونیم کوک کنیم. بعد از اون میتونیم ازش برای هر چیزی استفاده کنیم در جهت خیر. توی بحران‌ها، مرگ، فقدان، بیماری، فشار مالی، این متد کمک میکنه آروم بمونیم، پذیرا و متعادل. اگه این متد رو قبل از خوابیدن و بعد از بیدار شدن انجام بدیم، کل روزمون آرومتر، هوشیارتر و مثبت‌تر میگذره. میتونیم چند تا هدف با هم داشته باشیم، نه فقط یکی. فقط کافیه تصویر موفقیت رو توی ذهنمون نگه داریم و متمرکز باشیم و بهش متعهد بمونیم. حتی میتونیم باهاش عادتهای مخرب و اعتیاد رو ترک کنیم. متد سیلویا کمک میکنه قدرت ذهنمون رو بشناسیم. استرس و اضطراب زندگی مدرن رو کم و کنترل کنیم. این روی شغل، کسب و کار و وضعیت مالیمون اثر مثبت میذاره. اما یه نتیجه عمیق‌تر هم داره. شادی بیشتر، شفقت و همدلی. یه نکته مهم که باید یادمون باشه اینه که ما اون چیزی نیستیم که بقیه بهمون گفتن هستیم. هر چیزی ذهنمون رو بیشتر بشناسیم، آیندهمون رو میتونیم قوی تر بسازیم. اگه این ویدیو واسط معنی داشت توی کامنت ها برام بنویس و ویدیوهای بعدیمون رو حتما دنبال کن.